سلام علیکم دوستا، خوش آمدید به یک ویدیوی دیگه از چینل آزرا اکسپلورر. خالق گلزاری هستم در خدمت شما. امروز از ولینگتون پوینت، اینجا نزدیکی بریزبن سیتی، تقریبا یک نیم ساعت را اندوم اینجا سنرایز یا به اصطلاح آذرگی امروز بور شد را تاخنیم. میخوام که منگرده من خیلی خلوت فعلا، هوا هم خیلی خوبه، واقعا جای خیلی خوبیه، خوشگله. اینجا کنار دریای آفتاب ما نسبتا برو میشه، آسمون تازه سر شده. میخوایم که بینگنید دیگه پاستر دیگه وازی اینجا شلوغ میشه چون فامیلی ها زیاد میه دیگه. خدا از ویدیو خوشم باید، اگه خوشم آمد لایک کید، اگه سابسکرایب نکردید سابسکرایب کید تا از ویدیوهای بعدی با خبر شنید. دوستان سنرایز را دیدید دیگه، واقعا یک منظره زیبا و بی‌نظیره. اینالی بعد از یک لحظه بعد این زمینه را اینی آوتام را اینجا این چی را جور میشه، اینال نومینه کمه گاو هسته و زمینه آوتام را جور میشه تا اونجا جزیره را قدم میتونه پیاده از جزیره بره و یک لحظه اونجا را بگیرده و پس باید پاستر اینجا آوکتا رفت. آدمو خیلی زیاد میه اینجا، اینی پارکینگ ها کل پر میشه، جای نمونه. باید ادام اگه دیر باید یک بلوک دیر متل کن تا پارکینگ پیدا شنه. این نالی ما اینجا یک لحظه بشیم تا اون تا بره بازو قره واکینگ دمارون تا اونجا جزیره و اونجا را نشون میدیم. بعد از او پس میم امروز یک قایق هم آوردم، قایق سواری هم موریم باز.
دوستای ما هم قنجه قایق رسیدیم بخیر در لب آب دیگه. بیشتر هم از این چرکت کنم رفتم تا از جزیره ریزه جزیره و کینگ آیلند میگه. باز از اونج پس آمدم اینجا و زمین هم تازه و نبال هم دا طرف تا مردم ها کم کم و پیاده روی موره تا از جزیره را ما هم دیگه قره جمع کنیم دیگه برم خانه. هوا گرم میشه ولی تشکر از اینکه ویدیو را توخ کردید. اگر خوش آمده حتما لایک کنید، سابسکرایب اگر نکردید سابسکرایب کنید دیگه، قد دوستای شیر کنید. باز در ویدیوهای بعدی بازم دیگه در خدمت شما هستم. فعلا خداحافظ.